درود، امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه بچه‌ها. من بیژنم و امروز میخوایم در مورد ملوداین صحبت بکنیم. میخوایم ببینیم که با ملوداین چطوری وکالمون رو کوک کنیم، یعنی اگه بعضی جاهاش خواننده فالش خونده ما چطوری با ملوداین اون فالشی‌ها رو بگیریم. مزیتی که این نوع از فالشگیری داره، یعنی همین فالشگیری دستی که ما میشینیم خودمون دونه دونه هر جایی که مشکل هست رو درست میکنیم، نسبت به اینکه مثلا یک پیچر یا اوتوتیون بندازیم روی وکال، مزیتی که داره اینه که حالا درست وقت بیشتری میگیره و حوصله بیشتری میخواد و کلن شاید بشه گفت یک تخصص دیگه ایه. یعنی باید بشینین خیلی دقیق تمام جاهایی که خواننده اشتباه گفته رو درست بکنیم. ولی باز از اون طرف فایده‌ای که داره اینه که خیلی طبیعی تر کار در میاد. یعنی شاید اصلا مخاطب متوجه این که این کار این وکال تیون شده نشه و این بزرگترین مزیتشه. توی اوتوتیونا شاید حالا شما یکم تاثیرش هم کمتر بکنی، ولی بازم بعضی جا معلوم میشه که صدای کمی حالت رباتگونه میگیره. خب حالا بریم سراغ بحثمون که اوتوتیونه. ببینید اوتوتیون وقتی نصب میکنین دو تا حالت داره. دو تا حالت نه، یعنی یک نرم افزار داره و یک پلاگین. یعنی چی؟ یعنی نرم افزارش میاد روی دسکتاپ. اونی که میاد روی دسکتاپ نرم افزار اصلی خود اوتوتیونه. یعنی شما روی اون که بزنید دیگه نیاز به هیچ نرم افزار میزبانی مثل FL استودیو یا نمیدونم لاجیک یا کیوبیس نیستش. خودش میزبان خودشه، دیگه نیاز به یک میزبان دیگه و داوهای دیگه نداره. بذارید من اینجا اینو باز کردم بیارم. آها، ببینید این الان نرم افزارشه. خب اونی که میاد رو دسکتاپ اگه کلیک بکنی این میاد اینجا، یک حالت انگار پلیلیست داره، همون پلیلیست FL استودیو. شما میتونید اینجا بیاین لاین های مختلف اینجا بندازین. مثلا من الان یه دونه لاین فقط وکال انداختم. شما میتونین بیاین اینجا چند تا لاین لوپ های مختلف، گیتاری ضبط کردین، چند تا وکال، بک وکال، همه رو اینجا بچینین. اینجا باز به صورت مجزا بیاین فالشگیریاشو انجام بدید و کلا نیاز به نرم افزار دیگه ای نداره. از اینجا هم میتونین بیاین روی فایل و اکسپورت رو بزنین و اکسپورتش رو بگیرین. حالا ما خیلی از این استفاده نمی‌کنن، در صورتی که من خودم خیلی طرفدارشم و بعضی وقتا هم شده که ازش استفاده میکنم، چون وکال میندازی توش قشنگ ملوداین میکنی نه، یعنی قشنگ فالشگیری میکنی، کوکش میکنی و یه خروجی میگیری و وکال دیگه تر و تمیز. بعد میری سراغ دیگه، حالا میخوای روش تنظیمی بزنی یا هر کاری. ولی خب معمولا خیلی وقتا پیش میاد ما توی خود نرم افزار این کارو میکنیم که اینجا میخوایم، حالا من اینجا توی نرم افزار این کارو انجام میدم چون میدونم که شما هم خیلیاتون توی نرم افزار این کارو میکنین. بچا لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره، مثل همیشه حمایت بکنین. خیلی خیلی نیازمندم به حمایتاتون و همین دیگه. دمتون گرم. سابسکرایب، نظرتون رو بنویسید و لایک هم بکنید. خب من اینجا یه تیکه وکال آوردم، یعنی یه تیکه‌شو که فکر کردم بهتره جدا کردم. ببینیم. شدی دنیای من، ناز چشات مال من، شدی تک ستاره توی شبهای من، شدی تو دلیل خواب و رویای من. عشق خب این وکال منه. اومدم یک اکولایز سریع و یک کمپرسی هم روش زدم. میام اینجا دیگه ایناش یکم ساده دیگه. وکالتون رو یک لاین میکسر میدین، روی لاین میکسرتون کلیک میان اینجا به عنوان افکت کلیک راست و از اینجا من ملوداین رو انتخاب میکنم. خب ببینین رفقا، این ملوداین ما، میبینین که اینجا دیگه به عنوان یه پلاگین اومده. اون بخش پلی لیسته یا مثلا اون بخش فایل که اکسپورت میگرفتی انگار خیلی کوچیک‌تره دیگه. همه این چیزا توی نرم افزار میزبانمون هست. خیلی خوب، ببینید برای این که ما صدامون رو وارد ملوداین بکنیم در این حالت باید ضبطش بکنیم. توی اون حالتی که خودش نرم افزاره شما میگیرین وکالتون رو یا صداتون رو درگ میکنین، میکشین اونجا، ول میکنین و اضافه میشه به همین راحتی. ولی اینجا ما باید ضبطش بکنیم. چطوری ضبط میکنیم؟ ما اینو پلی میکنیم و اینجا این گزینه ضبط رو میزنیم. الان من اگه پلی بکنم
ضبط میشه. ببینیم. شدی دنیای من، ناز چشات مال من، شدی تک ستاره توی شبهای حواستون باشه روی من، لاین شدی وکالتون تو باشه. اگه این دلیل ضبط خواب و نمیکنه رفتین روی رویای من. اینزرت دیگه باز کردین. عشق عشق. خب ببینید این الان اومد وکال ما رو تجزیه تحلیل کرد، این نوتاشو داره به ما میده. نکته اول، گام وکالتون رو بدونید. خب اگه بدونید خیلی راحت ترین، اگه نمیدونید خود این ملوداین براتون حدس میزنه، معمولا هم حدساش درسته، هم تمپو هم گام. الان ببینید اینجا من اگه اینو بزنم درسته، ببینید داره میگه گام دو دیز مینوره و گامش همونه، یعنی ای ماژوره یا همون می ماژور خودمون. این درست تشخیص داده. و اگه حالا اشتباه تشخیص داده بود، مثلا الان اگه این گام من نبود، من میام اینجا کلیک راست روی گامت، مثلا گام ای ماژوره، من روی این کلیک راست میکنم و اینجا انتخاب میکنم، گام تبدیل میشه به اون. گامتون رو توی ملوداین وارد بکنین که وقتی اینجا میخواین تصحیحات رو انجام بدید دیگه راحت باشین، این نوتاتون اوکی باشه. خب ببینید الان همینطور که میبینین این نوتایی که توی گام من هست سفیده، نوتایی که توی گامم نیست مشکیه. اگه برای شما اینطوری نبود روی این کلیک راست بکنین، این حالت نوت سولی که اینجا کشیده کلیک راست بکنین و بیان این احتمالا روی اینو بیاین بذارین روی همین اسکیل نوت، تبدیل میشه به اون نوتایی که توی گامتونه. اگه من الان گاممو تغییر بدم ببینید اون نوتای مشکی تغییر میکنه. خیلی خوب، یه نکته دیگه هم که در مورد این بهتون بگم بچه‌ها، ببینید این ملوداین تصوری که همه ازش دارن همینه که مثلا توش یه وکال میندازیم، میای حالا نوت فالشی داره، جایی رو خواننده فالش خونده، اشتباه خونده، میزانش اشتباهه، درست میکنی. ولی خیلی کارا میکنه، یعنی این چیزی که شما تو این ویدیو میبینین یا معمولا ازش استفاده میکنین نهایتا 40%شه و ملوداین خیلی گسترده تر از این حرفا، یعنی امکانات خیلی زیادی داره. هر کدوم از این چیزای ریزی که این بغل مقلا میبینین هر کدوم وصل میشه به دنیای دیگه. مثلا ببینید الان همینی که من زدم اینا اومد، حالا این سه تا همش یکیه، اگه شما این آخری رو بزنید این دوتای دیگه هم همونه. ببینید مثلا میاد اینجا، باز اینجا یه دنیای دیگه ای هستن. حالا من الان نمیخوام کامل ملوداین آموزش بدم، ولی کلا یه چیز خیلی گسترده ملوداین، اینطوری نیستش که شما فقط باش نوتا رو یکم جابجا بکنین و تمام، نه خیلی کارا باش میشه کرد. ببینید مثلا اینجا اینو که میزنید میتونین روی رنگ صداتون خیلی کارا انجام بدید که اصلا یک کارایی میشه باش بکنین که شاید شما رو اصلا بی‌نیاز بکنه از خیلی کارهایی که توی نرم افزار میخواین انجام بدین. مثلا میخواین اکولایز بکنین، اون رنگ خاصی که میخواین بدین، خیلی‌ها پیام میدن میگن از چه پلاگینی استفاده بکنم که یک رنگ خاصی به وکالم بده. اینجا میتونین اون رنگ خاص رو به وجود بیارین با همین چیزایی که اینجا میبینید. اینجا ببینید باز همینجا کلی بخشای مختلف داره. اینا رو اگه بخوایم آموزش بدیم یه پکیج میخواد، حداقل 10 تا کلیپ برای کل ملوداین لازمه. ولی چیزی که ما اینجا میخوایم صحبت بکنیم همون نیازیه که معمولا همه دنبالشن، این که چطوری ما وکالمون رو تیون بکنیم، کوک بکنیم، نوتای فالشش رو تصحیح بکنیم و خیلی تمیز این کار رو انجام بدیم. حالا من هر چیزی که مرتبط با این کار شما باشه بهتون میگم. خب ببینید اول چند تا از نکاتی که توی ملوداین لازمه بدونین رو بهتون بگم. اول از همه برای اینکه زوم کنین کنترل رو نگه دارین و این غلطه وسط موس رو بچرخونین، هر جا که موس باشه به همونجا زوم انجام میده، این خیلی به دردتون میخوره. شیفت و آلت هم که همون کارهایی که بقیه جا میکنن انجام میده. اگه موس رو روی این لاین زمانی که اینجا برای ما کشیده، اگه اینجا کلیک چپ رو نگه دارین و بکشین پایین، یک زوم انگار میکشه، میبینی این خیلی استفاده میشه، این واقعا کاربردیه. این یک سری چیزای اولیه بود. اینجا هم در مورد این
اسنپش هم بهتون بگم. ببینید اگه این گزینه اینجا، میبینید همین نوت سولی که ما اینجا داریم، اگه این روشن باشه از لحاظ عمودی یعنی روی نوت ها این اسنپ میشه. ببینید نمیتونیم روون اینو حرکت بدیم. حالا اگه آلتو نگه دارین میتونین، ببینین، ولی شاید مثلا سخت باشه که آلتو بخوای بگیری. اینو اگه غیر فعال بکنی دیگه اسنپ برات نمیکنه. این از این. برای زمانی ببین من الان مثلا میخوام اینو بکشم نمیشه. این نوتی که اینجاه، اینو که شما خاموش بکنی ببین دیگه راحت میتونی اینو جابجا بکنی. روی هر کدوم از اینا هم که کلیک راست بکنی امکانات مربوط به خودش میاد که اینو گفتم چیه. اینم که همون نوع اسنپه که کلیک میکنی. اینجا هم میای مثلا دولاچنگ و اینهاشو انتخاب میکنی، میزاناتو، که با توجه به اون میزانی که انتخاب میکنی اسنپ بکنه. و خب اینم لازمه که بدونین حتما. خیلی خب حالا بریم یکم کار بکنیم. خب ببینین اول باید بدونین که هدفتون چیه، یعنی میخواین وکالتون رو چی کار بکنین. یه وقت هست ما فقط میخوایم یک تصحیح خیلی نرم و طبیعی انجام بدیم که ایرادی توی وکالمون نباشه، خیلی نچرال، کسی هم متوجه نشه. یه وقت هست ما میخوایم یه افکت خاصی به وجود بیاریم. یه وقت هست ما میخوایم گام وکالمون رو عوض بکنیم. یه وقت هست ما میخوایم بک وکال بسازیم که این پلاگین خیلی به درد این کار میخوره. حالا شاید تو ویدیوهای بعدی آموزشش رو بدم. اینو باید با خودتون تعیین بکنین. اگه میخواین خیلی طبیعی فقط بیاین یک کوک طبیعی روش انجام بدین، مسلما نباید خیلی خشن و خیلی اصولی دقیقاً همه حروف روی نوتای گام و خیلی انگار منطقی کار بکنین. باید یه کمی نرمتر و واقعی‌تر این اتفاق بیفته و دقت بیشتری هم میخواد. ببینید مثلا ما اینجا یه گزینه داریم، این برای انگار پیچ کردن، این که خودش بیاد به صورت اتوماتیک پیچ کنه جاهای از وکالمون که نه روی نوت بالایی نه روی نوت پایینی. ببین این الان تکلیفش معلوم نیست، این الان تکلیفش معلوم نیست. اینو که شما باز میکنی، حالا الان چون این انتخاب شده مسلما فقط روی اینه، ولی ببینید میاد تکلیف نوتاتون رو مشخص میکنه، اینایی که انگار یه جورای کوانتایز میکنه. و خب اگه بخواین خیلی سخت بگیریم به کار، اینو 100% باز میکنین، ولی انگار دارین یه اتوتیون قوی روش اجرا میکنین و این ملوداینه این وسط الکی انگار. یعنی شما اگه یه اتوتیون باز میکردین همین کارو برای شما انجام میداد. یه گزینه هم اینجا داریم که نوشته اسنپ تو ای ماجور، یعنی همون گام ما. خب بعضی نوت ها میبینین که با اینکه کوانتایز شده ولی کوانتایز به نوت اشتباهی شده. اگه شما اینو بزنین میاد اونا رو تصحیح میکنه. ببین مثلا این الان روی نوت 2 که ما نمیخوایم روی 2، یعنی 2 تو گام ما نیست. اینو که بزنین دیگه اونا رو هم درست میکنه. الان 100% دیگه این وکال ما روی گامه، ولی مسلما اون چیزی که میخوایم نیست. ببینید شدی دنیای من، ناز چشات مال من شدی یه کمی به هم ریخته، یعنی اون چیزی که ما میخوایم نیستش. این گزینه دیگه هم که اینجا میبینید مال پیچ شدناشه، مال مثلا میبینید این نوتای ما، این نوت میگم، این چی میگن به اینا، این حرفا، کلمات، این صوتهای ما اینجا بعضیاش میبینید مثلا این یکی رو نگاه، ایناها رو هم میاد برات مرتب میکنه. این یکی میاد چیکار میکنه؟ ببین وقتی شما اسنپ کردی روی یک گام میبینی که بعضی نوت ها، مثلا این نوت میبینی که خیلی خوب اسنپ نشده. خب اینو که میزنی میاد اوناها رو هم دیگه برات تصحیح میکنه، یعنی دیگه سخت ترین حالت ممکن داری کوانتایز میکنی و نوتات دیگه همه توی گامه. حالا من همه اینا رو برمیگردونم چون ما نمیخوایم این کارو بکنیم و این یه راه خیلی سریعه، ولی پیشنهاد میکنم اینو هیچ وقت تا 100 فکر نمیکنم لازم بشه استفاده بکنین، مگه دیگه چی جوری باشه. ولی اینو مثلا میتونین تا 50 استفاده بکنین که تا حدودی این کمک بکنه. حالا ما همه اینا رو میبندیم، میایم اینجا میخوایم خودمون به صورت دستی این کوک کردن رو انجام بدیم. خب ببینید من اینو خاموش کردم که راحت بتونم اینا رو جابجا بکنم. اینو ولی روشن میکنم چون نمیخوام اینا هی کشیده بشه. خیلی خب ما چند تا ابزار داریم، یکی که همین موسیه که نشانگر اصلیمونه، میتونیم باهاش نوتامون رو جابجا بکنیم و از اینطور کارهای معمولی. ولی
این بغل یه گزینه دیگه داریم، این برای کنترل کردن نرمی رفتن هر حرف به حرف بعدیه، یعنی ببخشید هر نوت به نوت بعدی. ببینید مثلا اینجا من دارم تعیین میکنم که چقدر نرم این دوتا شدی دنیای اوکی، میبینی چقدر نرمتر، حالا خیلی خشن، شدی دنیا. این خیلی سفت‌تر رفت. اگه کلیک چپ رو روش نگه دارین میبینین که دو تا گزینه دیگه هم به ما میده. اولیش که پیچ مدیلیشنه، این میاد پیچ هایی که روی وکال شما انجام شده، مثلا ببینید روی اینجا، اینا رو میتونی کم و زیاد بکنی یا تغییراتی که وجود داره رو روش افزایش یا کاهش بدی. خب مثلا میتونی اینجا کلا پیچش رو بگیری، انگار یه جورایی ویبره رو بعضی جاها میتونی کنترل بکنی، چون تکنیک ویبراتو توی خوانندگی با همین پیچ کردن صدا به وجود میاد و این قشنگ اون پیچ رو میتونه برات تغییرات ایجاد کنه و اینجا قشنگ میتونی با این ابزار این پیچ تو کنترل بکنی، اون تغییری که دوست داری رو به وجود بیاری. اگه اینو زیاد بکنی مسلما ویبره بیشتری داری، اگه کمتر بکنی ویبرت صاف میشه، انگار خواننده اونجا رو صاف گفته. ببین دنیا یه حالت رباتی میشه، اینو هم خیلی استفاده نکنیم بهتره. خب گزینه دومی هم که اینجا داریم پیچ دریفت. این اگه بخوام یک توضیح بدم، میاد این ویبره هایی که یا همین پیچ هایی که توی وکال ما وجود داره رو همسانتر میکنه. ببینید مثلا اینجا ما دو تا قله داریم دیگه، خب اینو که میدم پایین میبینی که داره خیلی اینا رو با هم یکی تر میکنه، یک دست تر میکنه. این کاریه که این معمولا ازش استفاده میشه. یه گزینه دیگه ای که داریم این برای اینه که مثلا خواننده یه جاهایی رو بلندتر خونده، شما با این میتونین حجمش رو کم کنین، ولومش رو کمتر کنین. ببینید مثلا من اینو اگه بگیرم بکشم بالا، ببین شدی دنیا صداش یهو زیاد شد. ببین شدی دنیای الان درسته. فکر می‌کنم اینجاها، ببین مثلا اینجا رو اگه ما بیاریم، من عشق مثلا من میخوام ولوم این کمتر بشه، ببین عشق یک کمی ولومش کمتر شد. اینم ابزار برشمونه، با این میتونی ببری. مثلا میخوای این حرفو، خب مثلا اینجاشو میخوای ببری، ببین برید بعد، ببین دوبار که کلیک میکنی میبره. بچه‌ها راستی این دوبار کلیک کردن خیلی جا کاربرد داره. مثلا ببین اینجا اگه من اینجا باشم دوبار که کلیک میکنم میبره به نوتی که نزدیکتره بهش، خب یا مثلا این ببین همون نوتی که هست و تمیز میندازه توی همون نوت. خب آقا ابزارهای دیگه‌ای که اینجا هست و توضیح ندادم توی کار استفاده میکنیم. ببینید خب این نوتو که الان ما خودمون آوردیم بالا میاریم سر جاش، ببینید حواستون به این خطا باشه، بیشتر حواستون به این خطا باشه. چرا؟ چون این داره پیچ رو به شما نشون میده. خب یه وقت هست شما مثلا میبینی این نوت اینجا ولی این خطش اینجا، یعنی خواننده میل کرده آخر مثلا حرفش کلمش اومده به سمت اون نوت. ببین مثلا اینجا ببین چی شده، میره پایین صدا. خب حالا ما میایم اینجاها رو میبریم که بتونیم خوب کنترل بکنیم. چطوری میبریم؟ با همین کاردک، ولی راه بهترش اینه که شما روی همین موس که هستی این بالاش که بگیری این کاردک خودش میاد. ببین خود کاردک اومد. من اینو الان بریدم، میبینی که این نوت افتاد اینجا. ما اینو میتونیم بیایم قشنگ کوک کنیم. ببینید شدی دنیا. خب میبینی چطوری؟ به همین راحتی. این جاهایی هم که خطی وجود نداره، مثلا ببین اینجا اینا یه حرفایی مثل س یا ش، اینا آوا موسیقیایی نداره دیگه. خب پس مسلما این خطای پیچو هم نداره. شما وقتی رو میگی س، اون ا بعد س میاد و میشه اینجا انگار. ببین شدی. اون ش او بعد میگیره، شدی. اوکی حالا ایناها رو پس جریانش اونه. اینو ما میایم دیگه شروع میکنیم یه کمی دستکاریش میکنیم. ببینیم مثلا این الان اوکیه، این اوکیه دیگه، من زیاد توضیح نمیدم. اینجا هم میایم میبریم. خب ببینید دنیای من. خب این خراب شد.
دنیای من دنیای من دنیای من خب دنیای من ناز ببینیم مثلا اینجا یه کات میخواد. میبینی این نوت میتونی خیلی بهتر کنترل کنی. دنیای من ناز شدی دنیای من ناز شدی دنیای من ناز چشات مال من خب شدی دنیای من ناز چشات مال من ببین اینجا یه کات میخوایم، یعنی برش میخوایم، اینجا یه برش میخوایم، اینجا برش میخوایم. ناز چشات ببینید اصولی ترش اینه که خواننده هم کنارتون باشه، چون خود خواننده بهتر میدونه که چه تحریر و حالت و لحنی رو میخواد، پس اون خیلی بهتر میتونه به شما کمک بکنه. خیلی خب، حالا ما اون طوری که فقط غلط نباشه و فکر میکنم درسته کوکش میکنم. ناز چشات مال خب چشات مال ما مال ما خب بذار من اینو یه کمی دقیق تر بشیم روش. مال من شدی خب ببینید شدی شدی دنیای من ناز چشات مال من شدی تک ستاره. خب ببینید این جاهایش که میبینید یه کمی حساسه، باید خیلی دقیق تر کار بکنی، اینطوری نباشه که اینو یهو برداری بیاری بذاری اینجا یا اینجا. خب این الان درسته. ببین اینجا چیزی که داره به من نشون میده خیلی کوک نیست، ولی امکان این که دست بزنیم خرابتر بشه هست. مثلا ببینید اینا باید یک کمی کلن شدی تک من شدی تک ستاره. فکر میکنم بهتر شد. اینجا راستی اگه روشون کلیک راستم بکنین این آپشنامون میاد. من میام اینو یک کمی شدی تک ستاره شدی تک ستاره. خب به نظرم الان اوکی تره. شدی تک اینجا یه برش داریم، نه ببخش، اینجا یه برش داریم. شدی تک ستاره. خب ببین اینجا برش داریم، اینجا هم برش داریم. ببین دی تک ستاره دی تک ستاره. خب این سه‌یه، این همون جایی که بود اگه باشه بهتره. خب اینجا یه برش داریم. خب اینجاش درسته، زیاد باش کاری نداریم. تو ستاره ستاره. خب ببینید الان این تحریر رو ما اگه اینو بیاریم روی نوت درست ویبرش خراب میشه. ببین ستاره این اینجا قشنگ‌تره. ستاره تو ستاره الان درسته. ستاره ستاره تو اینجا برش داریم و اینجا. ببینید توی شب. ببینید بچه‌ها برش ها رو من میدونین که دارم چطوری میزنم. این جاهایی که میبینی یهو پیچ شده به پایین یا بالا برش لازم داره برای که ما بتونیم بهتر کنترلش بکنیم. ببینید مثلا اینجا اینو ببین. توی شب توی شب توی شب خب شدی دنیای من ناز چشات مال من شدی تک ستاره توی شبهای من توی شبهای. خب من اینو ترجیح میدم دست بهش نزنم، احساس میکنم که خوب بود. خب
اینو میاریم اینجا یه برش داریم. ببین یه شبهای من برش داریم. خب شبهای من شدی دنیا اوه بیا اینجا. شبهای من شبهای من یه شبهای من ببین اینجا الان هم کوک شد و هم خیلی به هم نریخت. یه های من شبهای من های من ببین من دارم به این قله نگاه میکنم. من شد های من شدی های من شدی تو دلیل خب میرسیم به اینجا. خیلی نمیخوام وقت ویدیو گرفته بشه و به همین دلیل یک کمی دارم با عجله تر اینو انجام میدم، ولی مهم اینه که شما اصول رو متوجه بشین. یک کمی به این تو دلیل ببینید مثلا اینا رو میتونین انتخاب بکنین، سلکت بکنین اینجا روشون تنظیماتی که دوست دارین رو اعمال بکنین. ببین من اگه اینا رو باز کنم تو دلیل من شدی تو دلیل خواب خب درسته این درسته خواب خواب و رویای خواب و رویای من شدی ببینید نمیخوام خیلی دیگه دقیق چون الان وقتمونم کمه، ولی یا برویا برویای من یا برویای من یا برویای من رویای من عشق خب ببینید مثلا اینجا من چیزی که به ذهنم رسیده الان اینه که این ویبره اینجاشو بگیرم. ببینید مثلا اینو میخوام یک کمی ویبرهشو صافتر بکنم. ببینید حتی اینم بهتون بگم اگه میخواین کوتاه بکنین از این بغل میگیرین میکشین، ولی این چون روشنه ببین میتونین بگیرین بکشین. اوکی به همین راحتی. شدی دنیای من ناز چشات مال من شدی تک ستاره توی شبهای من شدی تو دلیل خواب و رویای من عشق شدی دنیای من ناز چشات مال من شدی تک ستاره توی شبهای من شدی تو دلیل خواب و رویای من عشق شدی دنیای من ناز چشات مال من شدی تک ستاره توی شبهای من شدی تو دلیل خواب و رویای من عشق فکر میکنم بیشترش رو دیگه کلیت رو فهمیدین منظورم چیه و اصول اینکه یک وکال تیون بکنین. میگم این بیشتر حوصله میخواد، وقت میخواد و اینکه
من اینو باید حتما انجام بدم. و اینکه باید دیگه بشینین از روی حوصله. من الان یکم عجله‌ای بود چون نمیخواستم تایم ویدیو زیاد بشه. با دقت ظریف کاری خیلی باید بکنین تا جایی که میشه. خواننده خودش هم اگه باشه بهتره، اگرم خودتون خواننده هستین که دیگه چه بهتر، دقیقاً میدونین کجا چی رو درست بکنین. خیلی ها از نیوتون خود FL استودیو استفاده میکنن که اونم خیلی خوبه، هیچ مشکلی نداره. من چون خیلی ها میگفتن آموزش ملوداین، توی ملوداین آموزش دادم. اینم هستش که ملوداین خیلی امکانات بیشتری نسبت به نیوتون داره، چون نیوتون یک پلاگین از 1000 تا پلاگین FL استودیو و فقط کارش همین اینه که بیای مثلا نوتا رو پیچ کنی و اصلاحات رو انجام بدی. این کاری که ما انجام دادیم و توی نیوتون هم میتونین انجام بدین. خب ولی شدی تکست این قرار شد اینجا باشه 3 بود. ولی ملوداین خیلی کارهای بیشتری هم انجام میده و فقط این بخشش نیست. به همین دلیل ملوداین خیلی کاربردی تره. بچه‌ها برای پیدا کردن تمپو و گام هم میتونین از این استفاده بکنین. دمتون گرم که این ویدیو رو دیدین. امیدوارم که به دردتون خورده باشه. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره و تا ویدیو بعدی میبینمتون.